به نام خدا، دکتر هدی تصفیه هستم، روانپزشک. امیدوارم که تک تک روزهاتون پر از امید و عشق سپری بشه. امروز در مورد درمان اختلالات روانپزشکی میخوام صحبت بکنم. همطور که میدونیم هر عضوی در بدن ما یک کارکرد ویژه خودش رو داره که وقتی کارکرد اون عضو دچار اشکال بشه نیاز هست که درمان اون عضو صورت بگیره و درمان خاص خودش رو لازم داره. شما فرض کنید فردی دچار مشکل قلبی میشه. برای اینکه این قلب بتونه خون رو تمام بدن پمپاژ بکنه و کارش رو درست انجام بده نیاز هست که حتما این بیمار به متخصص قلب مراجعه بکنه. حالا با تشخیص متخصص قلب در واقع روش‌های تشخیصی و کارهای لازم انجام بشه و درمان دارویی لازم باعث میشه که کارکرد قلب تصحیح بشه و بیمار از اون مشکل نجات پیدا بکنه. عیناً همین مسئله در مورد مغز ما هم صدق میکنه. وقتی مغز ما کارکردش دچار مشکل بشه فرد دچار مشکلات روانپزشکی میشه. حالا مغز ما کارکردش به چه عواملی وابسته است؟ در مغز ما هورمون‌های ترشح میشه که در واقع انتقال دهنده های عصبی هستند. هر هورمون مغزی از یک قسمتی از مغز ترشح میشه و در جای دیگه مغز و در جاهای دیگه مغز یک گیرنده مخصوص به خودش رو داره و در اونجا اثرش ظاهر میشه. حالا شما فرض بکنید به دنبال یک مشکلی در بیرون از در واقع بدن ما مثل یک تجربه از دست دادن، سوگواری، استرس، اضطراب، مشکل مالی، مشکل تحصیلی، مشکلات عاطفی و یا حتی بدون هیچ نوع در واقع مشکل بیرونی صرفاً از درون بدن ما که اصطلاحاً بهش میگن اینترینسیک یا درونزا این تعادل هورمون ها به هم بریزه. مغز ما دچار مشکل در عملکرد میشه. عملکردهای مغز ما چیا هستن؟ فکر کردن، تصمیم گرفتن، خوابیدن، مضطرب نبودن، کنترل اضطراب، داشتن توانایی‌های حل مسئله و بسیاری از موارد دیگه. پس کارکرد مغز ما بسیار بسیار مهم هست که درست در زمان خودش حفظ بشه و اگر کارکرد مغز ما به دنبال عدم تعادل هورمونی دچار مشکل شد نیاز هست که فرد توسط متخصص مربوطه ویزیت بشه و مغز رو از اون وضعیت خارج بکنه، چون مغز ما در وضعیت‌هایی مثل اضطراب زیاد که قابل کنترل نیست، افسردگی، پرخاشگری و انواع اختلالات روانپزشکی دیگه در واقع مغز ما در این اختلالات روانپزشکی میاد در فاز سمی قرار بگیره. فاز سمی یعنی چی؟ یعنی تعادل هورمون‌ها توی مغز ما به هم ریخته. حالا ما اگر بخوایم بیایم از روش‌های روان درمانی صرف، یعنی فقط از روان درمانی برای درمان این مشکلات مغزی و اختلالات روانپزشکی استفاده بکنیم چه اتفاقی میفته؟ روند درمان کندتر میشه، کیفیت درمان پایین تر میاد و اینکه ما بتونیم احتمالی که بتونیم یک درمان درست رو برای مراجع انجام بدیم خیلی کم هست و خیلی مهمه که مغز ما خیلی زود از این فاز سمی، یعنی اون اختلال اضطرابی، افسردگی، پرخاشگری، حالا اختلال دو قطبی، کم توجهی یا بیش فعالی زود خارج بشه مغز ما و این نیازمند این هست که ما از درمان دارویی استفاده بکنیم. پس تا به اینجا ما به این نتیجه رسیدیم که درمان در واقع مشکلات روانپزشکی این هست که کارکرد مغز ما به سطح پایه و درست خودش برگرده و بر اساس تشخیص روانپزشک یا متخصص اعصاب و روان این درمان، یعنی درمان دارویی یا روان درمانی توامان با هم یا در ابتدا روان درمانی یا در ابتدا دارو درمانی انجام میشه و این به تشخیص روانپزشک هست.
خیلی مهمه که ما در انتها اینو حتما باید در واقع تاکید بکنم، خیلی خیلی مهمه که ما به در واقع توصیه حالا دوست همسایه همکارمون مبنی بر اینکه داروهای روانپزشکی میتونه اعتیادآور باشه، میتونی وابسته بشی، تا آخر عمر باید مصرف بکنی و در واقع حرفهای عامه پسندی از این قبیل دقت نکنیم، گوش نکنیم و درمانمون رو خودسرانه و بدون توصیه پزشک و بدون کمک گرفتن از پزشک به هیچ وجه قطع نکنیم.